سلام به همه. سینا هستم و میخوام تجربیاتم رو از شرکت در مسابقه جام آبی یزد که همون ساخت زیردریایی بود باهاتون به اشتراک بذارم. پس تو این سری ویدیوها با من همراه باشین. شاید برای شما هم مسابقات عملی مثل رباتیک و الکترونیک و ترکیب این دوتا با هم جذاب باشه. جام آبی یزد یکی از اون اتفاقای خوبی بود که برای من افتاد و میتونم بگم یکی از بهترین و جذابترین تجربه های زندگیم رو توی مدت تقریبا 4-5 ماه داشتم. آخرای تیر ماه 402 بود که یکی از دوستان پیشنهاد یه مسابقه رو داد با عنوان ساخت ربات زیردریایی و خب از اونجایی که من خیلی علاقه داشتم به این پروژه ها قبول کردم. بعد از اینکه نشستیم و گروه بندی رو کامل کردیم، یک سریامون مکانیک بودن، یک سریامون هم الکترونیک و یک نفر هم به عنوان حالا گروه نرم افزار داشتیم. بعد از اینکه تیممون کامل شد نوبت به این رسید که ما ربات رو طراحی کنیم و بدونیم که چه چیزهایی رو میخوایم استفاده کنیم داخلش، از حالا اون یونیت های مختلفش، از بخش های مختلف و اون شکل بدن، جایگذاری موتورها، داشتن دوربین و خیلی چیزهای دیگه که با توجه به پارامترهایی بود که مسابقه از ما میخواست. بعد از این که ما تقریبا اون شماتیکو یا اون حالا بلوک دیاگرام هایی که داشتیم رو به سرانجام رسوندیم و طراحی کردیم و تکمیل شد، دنبال اسپانسر رفتیم. یه تعدادی اسپانسر توسط مسابقه به ما معرفی شد، یه تعدادی خودمون پیدا کردیم و بالاخره از بعد از گذشت تقریبا 1-2 هفته اسپانسر پیدا شد و میتونم بگم کار ما از اونجا شروع شد. تازه هدفم از ساخت این سری ویدیوها اینه که به شمایی که میخوای یا ربات زیردریایی درست کنی یا اینکه میخوای توی همچین مسابقه شرکت کنی، اون نکات ریز، اون چاله چوله ها، اون حالا نکاتی که زمان ما رو گرفت که نرسیم به حالا به اصل مسابقه، شما دیگه اونا رو تکرار نکنی. شما بدونی که باید چه چیزی رو کجا و چطوری استفاده کنی ازش. مثلا تو انتخاب موتورها باید به چه چیزایی توجه کنی، چه نوع موتوری خوب هست، اصلا اسم موتوراشون چیه، یا مثلا انتخاب مناسب ترین باتری رو اصلا چطوری جایگذاری کنیم، با چه ظرفیتی، با چه ولتاژی، با چه سیریتی. حتی انتخابش خیلی مهمه این باتری. و دوربین یکی از اصلی ترین و حالا میتونم بگم مهمترین بخشی که شما به عنوان حالا اون چشم رباتتون وجود داره دوربین انتخابش خیلی مهمه که چه دوربینی استفاده کنین که زیر آب رنگ ها رو به هم نریزه، بتونین رنگ قرمز رو از مثلا قهوه‌ای تشخیص بدین یا کنتراست رنگ چطوری باشه. خیلی چیزا مهمه توی این انتخاب دوربین. سنسورها و ماژول‌ها، مثلا سنسور فشار، سنسور ژیروسکوپ، شتاب سنج، قطب‌نما، حتی مثلا قطب‌نما به چه دردش میخوره، GPS یا مرکز ثقل، مرکز چه، جایگذاری موتورها، برنامه نویسی یا حتی اون نرم افزار
حالا مانیتورینگ اطلاعات و کنترل ربات، اینا تمام اون بخش‌هاییه که از نظر مسابقه و از نظر کلاً ساخت یک ربات بسیار مهمه که باید در نظر بگیریم و باید بدونیم که چطوری و دقیقاً در کجا ازشون استفاده کنیم. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه من بودین. پس منتظر این سری ویدیوها و این سری تجربیات باشید. لایک و شیر و سابسکرایب و اینجور چیزها هم فراموش نشه. فعلا.